فیلم چیست؟ هممون میدونیم خود فیلم چیه دیگه. استاداتون 100 بار توضیح دادن، مغز خودشون هم درد گرفت. رضایی پاشو معنی فیلم رو به کلاس توضیح بده. بابا چند تا عکس رو چسبونی به هم میشه فیلم دیگه. احمق کودن منگل عقب مانده مشکل را که همه میدانند کجاست. فیلم چیست؟ از ابتدای تاریخ انسان‌ها به دنبال راهی برای برقراری ارتباط و معاشرت با یکدیگر بودند. از وقتی اون دوتا سنگ به هم خورد شروع کردن به و خیلی‌ها تونستن با اختراع زبانی ساده با هم دیگه زندگی کنن. ولی همیشه یکی بود که هیچ وقت نمیتونست اون چیزی که تو دلشه رو بگه. پس بهش محل نمیدادن و در نتیجه درونگرا شد و شروع کرد به کشیدن چیزایی که تو ذهنشه و همین باعث به وجود اومدن هنر شد و انسان‌های از اون به بعد با کشیدن نقاشی، نوشتن کتاب و ساخت موسیقی چیزایی که تو دلشون و ذهنشون بود رو به نمایش گذاشتند. ولی یه چیز با همه اینا فرق کرد. تصاویر به حرکت در اومد. موشک به ماه رفت. قطاری که خیلی توان خرید بلیتشون نداشتن با سرعت به نزدیکشون اومد. فیلم ها روز به روز پیشرفته تر شدن و از نمایش ایده های ساده و کوچیک روزمره به پردازش داستان های مهم زندگی مثل ارزش رفاقت و وفاداری، خطرهای غرور و افتخار، اهمیت همدردی و خوشقلبی و دزدیدن حرف های دیگران. به غیر از تعریف یک داستان، همچنین ایده های بصری که فقط تو خوابمون ممکنه و یا فقط تو ذهنمون تصورش میکنیم و ممکنه هیچ وقت تو زندگی واقعی اتفاق نیفته رو ممکن میکنن. بهترین تعریف همه اینا رو الکساندر استریکس داریم که میگه سینما به سادگی در حال تبدیل شدن به ابزاری برای بیانه. فیلم ها به تدریج در حال تبدیل شدن به یک زبانن، به شکلی که در اون و فقط توسط اون هنرمند میتونه افکار خود رو بیان کنه یا وسواسهای خود رو ترجمه کنه. حالا که امروز هر کسی به راحتی میتونه هر چیزی دلش میخواد و توسط فیلم خلق کنه، سازندگان فیلم به دور از چشم جامعه در زیر پتوی خواب اتاقشون از ترس نقش شدن توسط بزرگترین منتقدان جهان یک فیلم خیلی بد داره، آیریشمنه. بدتر از اون فقط تاکسی درایور، یه مقوای واقعیه. به فکر که تولید بی‌نقص ترین فیلمی هستن که میتونه تو عمرشون بسازن. شاوشنگ ردمپشن، گادفادر، پالپ فیکشن، دارک نایت، مادر قلب اتمی، کلی فیلم تو جهان هست که خیلی معتقدن شاهکاره. خدا بهترین بازیگرش انسان و بهترین فیلمنامه‌اش زندگی رو تولید کرد تا هر روز به زمین نگاه کنه و لذت ببره. پس خود انسان کدوم فیلمش بهترین فیلم جهانه؟ موربیوس. فیلمی که مهمترین چیزای زندگی رو به بهترین نحوش به نمایش میذاره. غلبه کردن به سخت‌ترین مشکلات زندگی و توجه به دوستان خود، استفاده از استعدادت برای کمک به مردم و دلربایی از اون بیبی گرل خوشیادت. عشق. نه تنها کاملترین فیلمنامه جهان، بلکه ارائه سینماتوگرافی شاهکار با استفاده از دوربین‌های نگاتیو و خفن‌ترین جلوه‌های ویژه و کوریوگرافی که تو عمرتون دیدین. That shit hits more powerful than the whole anime industry, man. و نگم از اون سکانس مترو که بدجور منو یاد پروتوتایپ انداخت و همین برای من بزرگترین نقطه قوت این فیلمه. خلاصه موربیوس انقدر اتمسفرش خوبه که باعث میشه لحظه خودتون هم بخواد برید توی فیلم. برای همینه که فیلم خوبی میکنن. خیلی مزخرف بود. سونی کمپانی با اون گندگی با اون بودجه همچین فیلمی. اسمت چیه عزیزم؟ حامد؟ عارفم دیگه. عارف جان اگه فرصت داری بریم یکم با هم حرف بزنیم. چرا فیلم بعدی خوب؟ با حالم از هرچی فیلم کامیکوچیه داره به هم میخوره. موربیوس بدبختن که هم ریدن تو کامیکش هم بازیگر شدن به اون جوکر احمقه. حالا چه اشکالی داره در کنار فیلم‌های سنگی آدم دوتا فیلم سرگرم کننده هم ببینه واسه استراحت؟ بابا فیلم فون و پایت هم خدا وکیله، ولی نه این پلات داشت، نه سی جی داشت، نه بازیگری داشت، کل فیلم رو هوا بود. چرا ویژوالش که باحال بود، اوریجینش هم که جالب بود، بازیگری جلیلتو هم که خوب بود. اسم حرومزاده رو جلو من نیارا. فوتیج رو ندیدی هفته پیش ازش لیک شد؟ به فناش میگه جلو من زانو بزنین حرومزاده. Everybody find a spot to lay down on the ground. عزیزم قضاوت نکن، حالا شاید یکی قبل و بعدش رو کات کرده بعد جلوه بدهش. بابا این اصلا زنا رو میبره جزیره مرنس باشون چی کار میکنه؟ خب این انتخاب خودشون بوده. بابا من اصلا نمیدونم، همه اینا تقصیر سونی ما. بیا بریم با هم خونه‌مون یه چی بهت نشون بدم. همتون این جمله رو شنیدید که اگه نمیتونی شکستشون بدی بهشون ملحق شو. کل زندگیم سعی کردم با انسان‌ها ارتباط برقرار کنم، ولی همه پسم زدن. زندگی پسم زد. اما الان چند وقتیه که سرنوشتم خودم میسازم.
تصویرمو خودم میسازم، زندگیمو خودم میسازم. مادر این زندگی قشنگ مثل مردمی که پول بلیت موربیوس دادن پولمون رو ریختیم دور واقعا. انسان ها هیچ وقت نظرشون عوض نمیشه، قدر هیچیو نمیدونن، همیشه به هم دیگه میگن انتقام چیزی رو عوض نمیکنه، ولی کم کم پتانسیلت رو بیشتر میکنه. بابایی تو مدرسه اذیت دارم میکنه، میگه چرا موربیوس میبینی؟ سلام دست تو بده من. اشکال نداره پسرم، هرچی هم که شد اینو بدون. We are the few against the many. پتانسیلت برای شانس بیشتر به علاقه به زندگی. به علاقه به خون. هر روز موربیوس ببینی و ویدیو چرت میدی. حالا که موربیوس مرده وقتشه یکی دیگر شاکارتر فیلم های جهانو بگم. امریکن سایکو، فیلمی که هیچ وقت ریماش نمیره و برای اولترا سیگما هاست. امریکن سایکو هم که فیلم مزخرف انیمیماشو در آوردن. من اصلا نمیدونم بابا مردم چی فیلم چیه. وو کجا با این عجله عارف؟ چرا از امریکن سایکو بدت میاد؟ خوشم نمیاد. Why not you stupid bastard? بیا بریم راجبش حرف بزنیم. تو سب داریم